سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون خوب باشه. اگه برای اولین بار دارید کانال یوتیوب منو میبینید، من شقایق هستم و اینجا از تجربیاتم براتون آشپزی میکنم. امروز تو این ویدیو قراره یه غذای خوشمزه لبنانی درست کنم. اگه دوست دارید یه غذای متفاوت رو تجربه کنید، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. بریم به مراحل درست کردنش. خب دوستای عزیزم، برای درست کردن غذامون احتیاج به گوشت چرخ کرده داریم که من از 600 گرم گوشت چرخ کرده پرچرب استفاده میکنم. شما هم سعی کنید حتما گوشتتون پرچرب باشه. خب من گوشت رو به ظرف اضافه میکنم. احتیاج به یه دونه پیاز درشت داریم که من پیاز رو از قبل خورد کردم و آماده است. فقط حتما باید آب پیاز رو بگیریم. همینطور ما احتیاج به یه دونه فلفل دلمه‌ای داریم که باید فلفلم تو دستگاه غذاساز بذاریم و حسابی خوردش کنیم. خب من آب پیاز گرفته بودم و الان آب فلفل دلمه‌ای هم گرفتم و میخوام به گوشتم اضافه کنم. یه مقدار نمک، پودر پاپریکا، فلفل سیاه. خب یه مقدارم پول بیبر همراه فلفل دلمه‌ای هندی هم بهش اضافه کردم. الان قشنگ ورزش میگیم، حدودا سعی کنید یکی دو دقیقه ورز بدید این گوشت رو، انقدر که به روغن انداختن بیفته. بعد از اینکه یه مقدار ورز دادیم، حتما بهش 1 یا 2 قاشق روغن اضافه کنید. حالا یا روغن زیتون یا روغن مایه فرقی نمیکنه. من 2 قاشق بهش روغن اضافه کردم و میخوام باز ورزش بدم. میبینید گوشتمون شروع کرده به روغن انداختم. ببینید کف ظرفو، این الان کافیه. خب اولین مرحله از کارمون که آماده کردن مواد کباب بود آماده شد. من الان یه پلاستیک فویلی روش میکشم و میذارم کنار و میریم به مرحله بعدی. خب توی این مرحله من توی سینی فر یه دونه کاغذ نسوز گذاشتم، 2 تا بادمجون، همینطوری احتیاج نیستش که فقط بشورید کافیه. همینجوری با پوست بذارید توی سینی فر. 2 تا دونه گوجه که من از قبل قشنگ شستم و خشکشون کردم. 3 تا دونه پیاز، فلفل دلمه‌ای سبز که من خوردش کردم یه مقدار، همین اندازه تیکای بزرگ کافیه. بعداً خوردشون میکنیم بعد از اینکه پخت. یه دونه سیر که سیر رو حتما باید داخل یه دونه از این آلومینیوم فویلیا بذاریم. یه مقدار روغن زیتون و یه مقدار نمک بهش اضافه میکنیم و همین وسط میذاریم. و فلفل سبز، از این فلفل سبز شیرین خیلی خوشمزه میکنه، حتما اضافه کنید. و در آخر یه مقدار روغن روشون میریزید. الان این سینی رو میذارم داخل فر. حدودا یه نیم ساعت تا 45 دقیقه کافیه، ولی باید نگاه کنیم انقدر که این بادمجونا و گوجه و سیر و پیازا حتما باید بپزه. وقتی آماده شد بهتون نشون میدم. خب توی این قسمت من میخوام یه خمیر درست کنم، چون ما یه خمیری میخوایم که روی سطح کبابو بپوشونه. بعد درست کردن این خمیر من از 1.5 پیمانه، یعنی 1 لیوان و نیم آرد استفاده میکنم. اول باید آرد رو حسابی الک کنیم. یک قاشق پرم بهش خمیر مایه اضافه میکنیم. نصف لیوان یعنی حدوداً 100 میلی لیتر آب ولرم بهش اضافه میکنیم. حتما باید آبتون ولرم باشه. خب الان با دست خوب این آرد و آبو با هم ورزیدیم. خب همینطور که میبینید من خمیر آماده کردم. الان میذارم توی این ظرف، روشو میپوشونم و اجازه میدم تا یه نیم ساعتی بمونه تا خمیرمون خوب جا بیافته. خب من الان یه پلاستیک فویلی روش میکشم تا اینا یه مقدار سرد بشه و همینطور نرم بشه که خیلی راحت بتونم پوستش رو بگیرم. خب
خب الان اینو میذارم کنار تا خنک بشه. خب تو این مرحله من میخوام الان کبابا رو آماده کنم. یه مقدار کم از گوشت برمیداریم تو کف دستمون، به این شکل اول گردش میکنیم و بعد ببینید من تخته رو آوردم که بهتون نشون بدم. روی تخته خیلی راحت میتونید به این شکل درش بیارید. ببینید همین این الان کافیه. تمام کبابا رو به این شکل در میاریم، آماده میکنیم، میچینیم رو تخته که بعد تو مرحله بعدی بهتون نشون میدم که چجوری بعد اینو آماده کنیم. اینم از این. الان سبزیجاتی که گذاشته بودیم حسابی نرم و خنک شده. پوست این سبزیجات رو باید بگیریم. خب پیازه که خیلی راحت در میاد، به کمک یه چاقو سرش رو میگیریم و به این شکل فلفلا رو هم که سعی کنید حتما دونه هاشو به همین شکل در بیارید، خیلی راحت جدا میشه. دونش رو در بیارید و اگه میتونید پوستش رو بکنید. وقتی که این پلاستیک رو روی این سبزیجات داغ میکشیم خیلی کمک میکنه که نرم بشه و خیلی راحت پوست ازش جدا بشه. بادمجونام که خیلی راحت پوستش الان کنده میشه. الان تمام سبزیجاتی که پختیم رو باید حسابی ساتوریش کنیم. یه مقدار نمک، فلفل سیاه. الان که این آماده شد کبابا رو میچینیم روی این مواد. من الان کباب آماده کردم، میخوام بذارم تو فر تو دمای 250 درجه به مدت 25 دقیقه. بعد از 25 دقیقه میام و بهتون ادامه کارو نشون میدم. همینطور که میبینید خمیرمون آماده است. خب یه مقدار آرد این سنگ ریختم و الان میخوام مفاهتنه خمیر رو باز کنم. خب الان کافیه این خمیر رو باید بذاریم روی کبابمون. خب خمیری که درست کردیم به این شکل میذاریم روی و دورش رو میبریم. خب بعد اینکه خمیر رو گذاشتیم روش به این شکل با یه مقدار روغن زیتون و حتی کرم میتونید بمالید روش. الان میخوام یه مقدار کنجدم روش بریزم و از دوباره بذارم تو فر. خب الان این خمیر رو روی کبابامون گذاشتیم. من میذارم داخل فر به مدت 10 تا 15 دقیقه. البته بستگی به دما و حرارت فرتون داره. من تو دمای 180 درجه به مدت 20 دقیقه میذارم. همین که روی نون طلایی بشه و پخته بشه کافیه. پس بریم که تموم شد بهتون نشون میدم.
خب دوستای عزیزم، به آخر این ویدیو رسیدیم. غذای خوشمزه‌مونم آماده است. امیدوارم که از این ویدیوی من خوشتون اومده باشه. اگه ویدیومو دوست داشتید مثل همیشه از من حمایت کنید با لایک و کامنت های پر از مهرتون. لایک و کامنت های شما به من کلی انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید.